امروز بیت کوین به 1,08,000 دلار آمریکایی رسیده و اشتباهاتی را که مردم انجام میدن باعث از بین بردن سرمایه‌شون میشه. و من امروز برای شما کارهایی را میگم و طریقای سرمایه گذاری را میگم که شما اشتباه را انجام ندین و از جمع 95% بازنده نباشین. پایان جنگ بین روسیه و اوکراین که یکی از بهترین خبرهای است که برای بازار است. ایتریوم در آستانه رسیدن به 3,000 دلار آمریکایی است و امروز تحلیل از ایتریوم می داشته باشیم. با آلت کوین ها تقریبا شروع به رشد کرده. و میخوایم در مورد اقتصاد امریکا و رشد دلار در زمان ترامپ صحبت بکنیم که ترامپ چگونه برنامه داره در مورد دلار. و این مطمئن باشین که دلار یکی از مهمترین عناصر در ترید ما میباشه. اگر دلار رشد بکنه به نفع بازار نیست، اگر دلار نزولی شود به نفع بازار است. میخوایم در مورد بیت کوین صحبت بکنیم که بیت کوین میتونه تا 600,000 دلار آمریکایی یا 6 لک دلار آمریکایی رشد بکنه و همچنین اتریوم که میتونه بالاتر از 20,000 دلار آمریکایی شود. حالا شاید باید خنده‌دار باشه ولی میریم مکمل بررسی میکنیم. یک وقت بیت کوین 1 لک دلاری برای همه خنده‌دار بود. اولتر از همه بیا بریم ببینیم که ما قبلا چه قسم تحلیل میکنم تا اینکه بفهمین معرفایی که میزنم هلکی نیسته. وضعیت اتریوم خیلی هم خراب است. قیمتای میتونه قیمتای 1500 1600 قیمتای خوب برای خریدش باشه. اگر بگم ما 30 تا زیادتر اتریوم میخرم و واسه قیمت میتونه پس دوباره قیمتا رو و بالا بره. اولین قیمتایی که ما برای شما گفته بودم اینجا 2500 و 600 پس دوباره میتونه برسونه به قیمت است. اوکی، اما قدرش کافی است. میتونین که ویدیو رو برین داخل یوتیوب چنل من ببینین. حالا بریم اتریوم ببینیم. او زمان کجا 1400 و 500 و 600 که بین منطقه بود که منطقه خوب خرید بود. از اونجا تا به حال اتریوم چقدر رشد کرده؟ 59-60% رشد کرده تا سقف قبلیش 73% رشد کرده. اگر او زمان ویدیوی مرا میدیدی و میخریدی اتریوم امروز کاملا در سود بودی. و از این خاطر بهتون میگم حتما ما رو سابسکرایب داشته باشین و زنگوله رو فشار بدین که هر تحلیلی که مونده میشه را با وقتش ببینین. و حالا هم دیر نیست، شما میتونید که دوباره سرمایه گذاری کنید و قیمتای بعدی رو ببینید و قیمتایی که اتریوم خواهد رسید. من امروز در این ویدیو برای شما میگم و تحلیل کامل می داشته باشین، پس مطمئن شین که ویدیو تا آخر میبینین. برای این ویدیو دیگه رو ببینین. تاریخ تقریبا 1 ماه پیش است که ما این تحلیلای خود داخل همین یوتیوب چنل مونده و تمام درسام رایگان است. با یک روند نزولی نیست، روندش پس دوباره صعودی میشه. وقت قیمت بیت کوین بود 83980 که تقریبا 84000 خوب خرید، پس دوباره 79000 80000 دلار آمریکایی برای بیت کوین میباشه. ببینیم که قیمت های 79-80,000 پر قیمت خوب برای بیت کوین میشه. بریم پس دوباره بیت کوین میبینیم. گپ ماموراتیک اینجا بسته شده بود. ما در این قسمت بودیم که ما برای شما تحلیل گذاشته بودم. میبینید تحلیل ما اینجا قیمت 84000 بود. چند گفتم 79-80,000 قیمت خوب میشه تا 79-80,000 قیمت آمد و از رو بالا رشد کرد. حالا ببینید که چند درصد از زمان تا بالا بازار رشد کرده. زمانی که ما برای شما گفته بودم 34% بیت کوین رشد کرده. اگه اون زمانی ویدیو رو میدیدی حتما امروز 34% فایده بود. امروز میتونی که سیو سود بکنی و 34-35% حداقل 30% فایده رو بگیری. اگر دوست داشتی این ویدیو رو زیادتر ببینی حتما لایک بکن تا اینکه برای ما اگه انرژی باشه که ویدیوی بعدی رو بسازیم. دیگه تحلیل است 32 26 نقدر نمیبینیم بسیار زیاد میلیون ها دلار اینجا در لیکویدش هم وجود داره. قیمت اگر 100,000 شود کلیگر لیکوید بکنه. از زمانی قیمت به فقط به این استقامت برسه، این استقامت برسه تمام وقت قیمت بیت کوین 84 و اون وقت ما میفتم که 1 لک میشه. پس دوباره شورت گرفته بودن تمام از یاد لیکوید میشه چون به خاطر بازار پس دوباره بالا میره. مارکت همیشه وقت به طرف میره طرف لیکویدش هاش چون تمام صرافی‌ها دوست داره کسایی لیکوید بکنه، کسایی پوزیشن مخالف یا پوزیشن های دارن که در جیب از اینا پول زیادی میاد و اینا دوست دارن که برن اینا لیکوید بکنن و بدون شک بازار اون طرف میره. و زمانی که به اینجا 100,000 بزنم بدون شک پس دوباره پول که کار میکنن که پس دوباره این تیر بزنن قیمت 112 115,000 پایین قیمت به بازار پس دوباره تا فعلا 1,08,000 زده. امکان داره که پس دوباره بره به طرف ایتیش جدید و 10,000 12,000 هم بزنه. واکنش نشان بده و اینجا باشه که من پس دوباره رو به فروختن یا بکنم و بعدش قیمت دیده روند دیده ای کار انجام بدم. من اینو به خاطر برای شما ماندم که حرفایی که میزنم هوایی نیست، پر از تجربه است، پر از تجربات چندین ساله‌ای که ما دارم. همیشه وقت از تحلیلایی که برای شما میمونم از صدق دل برای شما میسازم و امیدوارم که بهترین استفاده رو شما از این بکنین. پایان جنگ بین روسیه و اوکراین که یکی از بهترین خبرهای است که برای بازار است. دونالد ترامپ برای 2 ساعت با ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه صحبت داشتند. صحبت در مورد این بوده که جنگ خاتمه پیدا بکنه و مناسبات بین آمریکا و روسیه خوب شود. حالا این میگه که من بسیار خوشبین هستم که حمام خونی که بین روسیه و اوکراین بود تمام میشه. ما در جریان باشین که ما میخوایم که صلح شود بین روسیه و اوکراین که اینا هم متحد باشن. چیزی که آمریکا بخواد اروپا هم انجامش بده به خاطر که متحدایش هست. یک خبر بسیار خوب برای بازار است و همچنان ترامپ میگه که روسیه میخواد ترید بکنه با آمریکا. گاز از تیل از حالا هر چیز دیگه که است. پس دوباره تحریما را سر روسیه برمیدارن. روسیه مثل روسیه سابق میتونه که تیل به اروپا سودا بکنه. نرخ تیل یا پایین میاد. همه چیزا خیلی خوب میشه
میشه بر اروپا و هم بر امریکا و هم بر روسیه و اینا پس دوباره مشترک میشن و جنگ خاتمه پیدا میکنه. و اینجا ما گفتیم که پایان جنگ و آغاز صلح یعنی ثبات جهانی بیشتر است و ثبات یعنی ورود سرمایه‌های بزرگ به بازارهای پر ریسک مثل کریپتو می باشه. اعتماد سرمایه‌گذاران بیشتر میشد و این میتونه که باعث رشد بیت کوین و آلت کوین ها شود. از این خاطر سیگنال‌های ما همیشه وقت مثبت بوده. اگر استوریوی اینستاگرام را دیده باشین شما همیشه وقت در مورد بیت کوین در مورد کریپتو وقت صحبت میکردم میامدم اقتصاد مکمل دنیا را هم یک بار بررسی میکردم که وقتا برای شما میگفتم که ترامپ اگر رئیس جمهور شود جنگ بین اوکراین و روسیه تمام میشه و مکمل به نفع بازار است و میبینین که بازار یک دفعه به 8000 فقط با می خبرها رسید به خاطر که بازار آماده از است که یک جایش سعودی داشته باشه ولی منتظر از است که چی وقت می اناونس میشه. قبل از اینکه اناونس میشه اونا میخرن و تا اینکه مثلا خبر میایه اونا خریدای خود انجام میدن و قیمت یک دفعه بالا میره 5 دقیقه پیش 10 دقیقه پیش از اینکه خبر بیاد و بعدش میتونه کرکشن داشته باشه و از اون خاطر شما پیش از پیش باید سرمایه گذاری بکنید داخل استاک داخل کریپتو یا طلا یا هر چیز دیگه که هست. ترامپ از سال 2017 تا سال 2021 رئیس جمهور آمریکا 45مین رئیس جمهور آمریکا بود. میریم در اون زمان بررسی میکنیم چارتا که وجود داره دلار چی وضعیت داشت و بیت کوین چی وضعیت داشت. اون میتونیم که بیاریم دوباره از اون قیاس بگیریم که بتونیم حدس بزنیم روند پیشروی بیت کوین به کدام طرف روان است. اگر طرز طمع رو ببینیم فرق زیاد نداره 69 است و همگی در طمع هستن ولی منتظر هستم بازم که دوباره گریدی مکمل شوه و از 80 بالا برن و همه مردم طمع بکنن و وقت زمان است که ما تقریبا از بازار ارز دیجیتال اساسا میبرایم و شروع میکنم به فروش. منتظر باشم تا این قیمت پس دوباره بیا پایین و همگی در اکستریم فیر یا در ترس شدید باشن که من باز دوباره برم بیت کوین بخرم یا آلت کوین بخرم یا هر چیز دیگه بخرم. خب اول بریم در مورد ترامپ صحبت بکنیم. ترامپ که میفهمین که از ماه جنوری آمد رئیس جمهور آمریکا شد که از اون زمان شروع شد جهش نزولی دلار که دلار یک دفعه نزولی شد به خاطر سیاست‌های انقباضی که بالای دلار داشت. دلار ضعیف شد و باعث رشد بازارهای مالی هم چه استاک هم چه کریپتو شد که ما شما دیدیم که کریپتو رفت ایتیج زد. حالا پس بریم دوباره از سال 2017 شروع میکنیم و میایم تا 2021 دلار چک میکنیم. تایم فریم یک ماه است و این زمان است که رئیس جمهور ترامپ آمده رئیس جمهور شده. دلار میبینیم که چقدر نزولی بوده تقریبا 14% دلار نزولی بوده و بعدش رشدش نه آنچنانی بوده ضعیف بوده. اگر شما باید بررسی بکنین حزب جمهوری خواه که ترامپ است تقسیم دلار زیادتر نیست و برش فرق نمیکنه دلار به کدام طرف روان است. زیادتر فوکسشون بالای ازی است که بتونن بازار خوب نگاه بکنن و خصوصا ترامپ که خودش یک سیاستمدار هست که بزنس زیادتر دوزات که جنگ و اینا باشه و در قصه دلار نیست. دلار ضعیف هم میکنه در قصهش نیست فقط میخواد که بازار مالی خوب باشه ثبات باشه مردم پولدار باشه. ولی دموکرات‌ها و کسایی که جو بایدن از حزب از اونها بود اونا زیادتر فوکس بالای دلار دارن در بلند مدت میخوان که دلار زیادتر قوی بسازن و اون قسمی که میبینین رالی دلار زمانی که جو بایدن آمد شروع کرد و بالا تقریبا 28% رشد داشت و بعدش اینجا رنج زد و میبینید که روندش رنجای سعودی بود یعنی روند سعودی بود کاندالای سبز بسته میشد و رالی سعودی بود. اگر باز دوباره جو بایدن میشد و دلار زیادتر میتونست که رشد بکنه به خاطر که اونا فوکسشون بالای دلار زیادتر است میخوان اسید خود و اکسپورت و این چیزای خود زیادتر فشرده بسازن تا اینکه دلارشون قوی باشه. ولی ترامپ در قصه ازی نیست. همون قسمی که اینجا میبینید رنج نزولی است و میخوان فقط بازارها بالا بره و حالا ما میتونیم اگر به این شکل که اینجا پیش رفته بود دلار به این شکل به اینجا رنج بزنه ما میتونیم که خوشبین برای بازارهای مالی همچون استاک و کریپتو باشیم که بیت کوین میتونه بالاتر از $200,000 آمریکایی و $250 $300,000 آمریکایی برسه به خاطر که اینا جمهوری خواه هستن و در قصه دلار نیستن. شاید حالا بگویی که چرا دلار برای ما مهم است؟ به خاطر که شما با دلار خیلی فروش میکنید. اگر دلار ارزشش بالا بره مردم میفروشه و نگهداری دلار هم میکنن به خاطر که دلار ارزشش بالاتر از استا میباشه و وقتی دلار ضعیف میشه مردم میخواد که بره اسد بخره چون دلار ضعیف شده تورم زیاد شده اینا زیاد چاپ کرده هستن. پس به این مناسبت اگر روند به نزولی شه این که رنج نزولی بزنیم با این مناسبت که به نفع بازار است و بازار میتونه که زیادتر و زیادتر رشد بکنه که ایتریوم بالاتر از $50,000 آمریکایی استاد شوه و بیت کوین هم بالاتر از $2 یا $300,000 آمریکایی استاد شوه. اگر بریم زمان بیت کوین هم ببینیم که ترامپ تایم است از سال 2017 که یک دانه بیت کوین $1,000 بوده. ببینید به اینجا ما چک کنم براتون یک دانه بگم که سال 2017 که ترامپ آمد که اول جنوری 2017 اگه ما بگیریم که یک بیت کوین بالای $800-700 یا پایینتر از $1,000 آمریکایی بود و زمانی که ترامپ رها کرد رئیس جمهوری که سال 2021 بود یک بیت کوین به کجا رسید به اوج خود رسیده بود یعنی قیمت چند قیمت $64,000 آمریکایی از $1,000 آمریکایی به $64,000 رسید. چرا؟ به خاطر که جمهوری خواه و همین ترامپ زیادتر دوست داره که دلار
در قصهش نباشه و مارکت ها را رشد بده. و اون قسم سهام اگر ببینید هر چیزی که در مقابل دلار خرید فروش میشد همشون رشد کرد. خانه، جایداد، طلا، بیت کوین، استاک همه چیز رشد کرد. و حالا بازم دوباره ترامپ است و 5 سال در پیش روی داره و 5 سال ازی من خیلی خوشبین هستم و میتونه 5 سال ازی خیلی هم خوب باشه برای بازارهای مالی، همچون کریپتو، همچون استاک و همچون بازارهای دیگه که با دلار خرید فروش میشه. اگر بریم ایتریوم ببینیم، ایتریوم در آستانه جایش طرف $3000 آمریکایی است که میخواد بالا بره، هیچ مانعی برش وجود نداره که بیاد. اگر قیمتش پس دوباره پایین بیاد تا قیمت 2200 2300 2200 پایینتر 2180 قیمتای خوب برای خرید ایتریوم است تا اینکه بتونه پس دوباره قیمتش بالا بره چند درصد رشد بکنه. اگر از اینجا رشد بکنه تا 3000 تقریبا 20% دیگه میتونه که ایتریوم رشد بکنه و قیمتای $3000 آمریکایی ایتریوم ببینه و این برش یک چیز ناممکن هم نیست و بعدش که 3000 ببینه قیمتش دیگه هم رشد میکنه و طرف کجا و طرف 3900 و یا هم $4000 آمریکایی می بخاطر که اینجا ما گپای معاملاتی داریم و بازار همیشه وقت دوست داره و طرف گپای معاملاتی سیمی بره. و به نظر من از اینکه بالای بیت کوین سرمایه گذاری بکنم من به خاطر تجربه دارم. اگر تجربه نداری داخل بیت کوین سرمایه گذاری بکن، وقتی که تجربه داری میتونی که قسمت از پولت داخل ایتریوم سرمایه گذاری بکنی چون فایده بیشتر برات میده، چون تابل زیادتر رشد نکرده و همگی چشما طرف ایتریوم است که فقط بیت کوین چند وقت در جا بزنه و یا رنج بزنه قیمت ایتریوم میتونه که یک دفعه سودی شه و بره به طرف 4000 و 5000 و ایتیچ جدید بزنه. و آلت کوین ها همگیش بستگی به ایتریوم داره، هر قدر ایتریوم رشد بکنه به مان از آلت کوین ها هم رشد میکنه. پس فوکستون بالای ایتریوم باشه، زمانی که ایتریوم رشد میکنه شما میتونین که برین بالای آلت کوین های دیگه هم سرمایه گذاری بکنین یا قبل از اینکه رشد میکنه چارتایش ببینین، بعد از اینکه معلومات پیدا کنین برین اسطای را بخرین که میتونه قیمتش بالا بره با ایتریوم. و اینجا ما یک رینبو چارت داریم که از بیت کوین است. بیت کوین زمانی که در سقف میرسه یا در سرخ میرسه، سرخ به ماکسیمم بابل تریتوری است، یعنی در جایی است که ما حباب داریم، یعنی حباب اگر بشکنه قیمت میاد پایین و هر زمانی که در حباب می باشیم، مثلا اینجا قیمت یک بیت کوین $900 آمریکایی بوده، گفته که در حباب هستیم در سال 2013 دوباره در اینجا در قیمت $192 گفته که باز دوباره برین بیت کوین بخریم. اینجا خرید تا کجا؟ تا قیمت 19000 گفته حباب داره بفروشین تا زمانی که پس دوباره قیمت بیت کوین 4000 قیمت بیت کوین 3500 رسیده بود سال 2018 و 2019 یا بعدش دوباره قیمت رشد میکنن در منطقه نارنجی می باشه که نارنجی فومو است، کسایی که fear of missing است، یعنی کسایی که فکر میکنن از بازار جا موندن و باید حتما برن بخرن. اینجا همون جایی بوده که بازار پس دوباره اصلاح میکنه و دوباره به اون قیمت میرسه و قیمت بازار وقت پایین میاد برای ما ایندیکیت میکنه، نشان میده سال 2022 مثلا کم وقت بیت کوین 16000 و 15000 بود، من همیشه وقت ویدیو میموندم نشان میده که اینجا بیت کوین is dead، یعنی بیت کوین مرده و این وقت است که همگی دل سرد شده از بیت کوین. وقت زمان است که شما باید برین و بالای بیت کوین سرمایه گذاری بکنین و اینجا هم جایی است که باید ما شما باید بخریم تا اینکه قیمت‌های بلندتر ببینیم. قیمت‌های بلندتر و جایی که حبابه که پیشروی میباشه قیمت‌های $6 لک آمریکایی برای من نشان میده. یعنی قیمت بتونه که اگر اینجا ما در این قسمت بریم در سال 2025 در ماه سپتامبر 27 9 2025 قیمت بیت کوین بتونه 4 لک شوه، ولی اگر اینکه نشوه میتونه که قیمت‌های ما سال 2026 و سال 2027 بتونیم که یک دانه بیت کوین بالاتر از $1 میلیون آمریکایی ببینیم. یک وقت یادم هست که بیت کوین 100,000 مردم بالاش خندی میکردن و بیت کوین 100,000 شد. از 100,000 تا 1 میلیون 350% اگر رشد بکنه میرسه، یعنی 100% اگر رشد بکنه 2 لک میشه، 100% دیگه رشد بکنه میشه 4 لک و 100% دیگه رشد بکنه میشه 8 لک، یعنی 300% 50% دیگه رشد بکنه بالاتر از $1 میلیون آمریکایی هر بیت کوین استاد میشه. یعنی این سال 2025 2 سال 3 سال بعد میتونه که بیت کوین بالاتر از $1 میلیون آمریکایی شود و او وقت زمان خود بود که میگه کاش من بیت کوین های $1 لک میرفتم میخریدم. و ایتریوم هم همچنان میبینین عین قضیه است و منطقی که در پایین میباشه زمان است که ما باید بریم بخریم. قیمت ایتریوم مثلا سال 2020 120 روپیه بوده، یا اینجا مثلا قیمت یک دانه ایتریوم بوده 84 روپیه 2018 یا قیمت وقت در منطقه سرخ میرسه میگه که ما باید بفروشیمشه تا اینکه در منطقه آبی پس دوباره بریم بخریم. و فعلا هم منطقه سبز است، منطقه است که باید ما جمع آوری بکنیم تا اینکه در قیمت‌های سرخ اینجا مثلا ما سودا کنیم. در قیمت‌های سرخ مثلا ما در سال 2025 در پایین اگر ما ببینیم یک قیمت یک ایتریوم 15000 تا 20000 میباشه. اگر یک دو سال دیگه هم دورتر بریم سال مثلا 2027 ببینیم که یک واحد ایتریوم بین 18000 تا 26000 آمریکایی میتونه که استارت شود. یعنی که اگر شما 2 سال 3 سال صبر بکنید ایتریوم امروز بخرید که 2500 آمریکایی قیمتش زیادتر
نیست، پایین و بالا، و میتونید که شما در ظرف 2 سال یا 3 سال بالاتر از 18000 یا 20000 دلار آمریکایی یک اتریوم شما بفروشین. و این است استقلال مالی و این است سرمایه گذاری. لینک صرافی بایننس در پایین است، میتونید اینا رو بری اونجا بخری با تذکره افغانی یا با پاسپورت افغانی. میتونید که در کشورهایی که کار میکنه مثل آلمان یا از بایننس استفاده بکنی. اگر در امریکا یا از کوین بیس استفاده کنی، بهترین صرافی است در امریکا. لینک اردوش در پایین است، در دسکریپشن است، میتونید که بری ثبت نام بکنی. و اگر میخواین که فیوچرز بازی بکنید مثل که بالای بیت کوین فیوچرز با لورج بالا میگین، اگر تجربه خوب دارین میتونین که از صرافی میکسی و از صرافی کیسکس که کمترین کمیشن از شما میگیره در اروپا و آمریکا کار میکنه، لینکش هم در دسکریپشن است، میتونین که در اونام ثبت نام بکنین، هم فیس کم بتن و هم فیوچرز بازی بکنین. و کیسکس از شما اعراض هویت یا KYC نمیخواد، میتونین که بدون اعراض هویت تا 16 دانه بیت کوین خرید فروش بکنین، حتی تا 30 دانه بیت کوین شما فیوچرز بازی بکنین، ویدرا داشته باشین، دیپوزیت داشته باشین، از شما KYC هم نمیخواد. این بهترین راه با کسایی است که میخوان ترید فیوچرز انجام بدن. لینک صرافی کیسکس و میکسی در دسکریپشن حتما برین ثبت نام بکنین. و این بود تحلیل امروز ما. خدا کنه که به نفع شما باشه و خدا کنه که خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد حتما لایک بکنید و با دوستاتون شریک بسازین. یادتون نره که حتما ما رو سابسکرایب داشته باشین و زنگوله رو فشار بدین تا اینکه ویدیوهای بعدی را در وقتش ببینین، تا اینکه از بازار جان نمانین. خداحافظ و ناصر همه شما. همیشه وقت جیبتون پر از پول باشه و صحت کامل در کنار فامیلتون باشه.